در دل کوههای زاگرس، جایی که ستونهای عظیم سنگی رو به آسمان کشیده اند، تخت جمشید ایستاده، آرام، خاموش و در عین حال پر از راز. اما زیر این سنگ‌های باستانی رازی دفن شده که قرن‌هاست خواب را از چشمان باستان شناسان و جویندگان گنج گرفته. گنج داریوش بزرگ. گفته می شود این گنج نه تنها بزرگترین خزانه تاریخ ایران بود، بلکه نفرین شده ترین هم بود. تاریخ می گوید داریوش اول پادشاه مقتدر هخامنشی پس از ساخت تخت جمشید فرمان داد گنجینه‌ای از طلای خالص، جواهرات سلطنتی و الواح طلایی در اعماق زمین پنهان شود. این گنج تنها دارایی یک پادشاه نبود، بلکه نماد قدرت امپراتوری پارس بود. ثروتی که از شرق تا غرب جهان را به زانو درآورده بود. داریوش می‌دانست اگر روزی دشمنانش به تخت جمشید برسند، نباید بتوانند آن ثروت را تصاحب کنند. بنابراین دستور داد تا خزانه‌ای زیرزمینی در عمق چندین متر زیر زمین بسازند. ورودی آن را با بلوک‌های سنگی عظیم بستند و روی درها کاهنان زرتشتی طلسم‌هایی نوشتند تا هر که با طمع نزدیک شود گرفتار نعرین شود. درون آن خزانه گفته می شود 3 چیز بیش از همه ارزش داشت: تاج طلای داریوش بزرگ، لوح فرمان سلطنتی از طلای ناب و جام مقدسی که فقط برای نیایش اهورامزدا استفاده می شد. سالها گذشت و تخت جمشید در اوج شکوه قلب تپنده امپراتوری پارس بود. اما هر شکوهی روزی سقوط می کند. در سال 330 پیش از میلاد اسکندر مقدونی به پارس رسید. او از ثروت داریوش شنیده بود، از گنجی که گفته میشد هر کس به آن دست یابد ثروتمندترین مرد زمین می شود. اسکندر دستور داد تخت جمشید را آتش بزنند. شعله‌ها در آسمان زبانه کشیدند، ستونهای سندی سرخ شدند و مجسمه‌های شیر و گاو در دود فرو رفتند. اما حتی پس از ویرانی خزانه داریوش پیدا نشد. سربازان اسکندر شبها صدای فریاد و گریه از زیر زمین می‌شنیدند. بعضی از آنان نیمه شبها از خواب می پریدند، با چشمهای وحشت زده می گفتند دیدیم نگهبانانی با لباس زرین که از دل خاک بیرون آمدند. از آن زمان گنج داریوش به افسانه‌ای تبدیل شد. گنجی که اگر پیدا کنی به ثروت بی‌نهایت می رسی، اما روح خودت رو از دست میدی. قرنها بعد در دوران قاجار گروهی از حفاران به امید یافتن گنج شبانه وارد محوطه تخت جمشید شدند. آنان با مشعل و کلنگ از زیر ستونها حفاری را آغاز کردند. یکی از آنان در دفترچه‌اش نوشت: ساعت از نیمه شب گذشته بود. صدای نفس از زیر زمین می آمد، مثل کسی که در تاریکی ما را نگاه می کند. چند روز بعد تنها 3 نفر از آن گروه زنده مانده بودند. یکی دچار تب و هذیان شد و فریاد می زد: چشمهای طلایی دارد. از آن به بعد هیچ کس جرأت نکرد
در زیر زمین تخت جمشید دوباره حفاری کند. باستانشناسان مدرن میگویند در زیر محوطه تخت جمشید تونل‌هایی وجود دارد که هنوز کاوش نشده‌اند. برخی معتقدند بخشی از خزانه در زمان حمله اسکندر از مسیرهای زیرزمینی به کوههای اطراف منتقل شده است. در نقشه‌های قدیمی مسیرهایی پیدا شده که از تالار آپادانا به اتاقهایی در زیرزمین متصل می‌شوند. اتاقهایی که با درهای سنگی مهر و موم شده اند. یکی از باستانشناسان آلمانی در قرن 20 نوشت: در هنگام حفاری در جنوب تخت جمشید بوی عجیبی از خاک بیرون آمد، بویی مثل فلز داغ و گوگرد. او کار را نیمه تمام رها کرد و گفت: احساس کردم کسی از درون زمین نگاهم می کند. از آن زمان بسیاری باور دارند نفرین داریوش هنوز پابرجاست. مردم محلی میگویند شبهایی که ماه کامل است، از دل خاک تخت جمشید نور طلایی بیرون می آید. بعضی از چوپانها قسم میخورند که سایه مردی با تاج زرین را روی ستونها دیدند. برخی هم باور دارند آن گنج فقط با قلبی پاک از طمع آشکار می شود، نه با کلنگ و بیل. داریوش پادشاهی بود که از طمع و فریب آگاه بود. شاید به همین دلیل گنجش را پنهان کرد تا هیچ کس جز شایستگان نتوانند آن را ببینند. گنجی که نه از طلا بلکه از قدرت و ایمان ساخته شده بود. اما برای بسیاری همین افسانه کافی بود تا جانشان را در جستجویش از دست بدهند. هنوز هم در میان خاکهای تخت جمشید ردهایی از راهروهای پنهان، درهای نیمه مدفون و نشانه‌هایی از کتیبه‌های ناشناخته پیدا می شود. اما هر بار که کسی بخواهد حفاری کند، اتفاقی عجیب رخ می دهد. ابزارها از کار می افتند، زمین می لرزد و صدای زنجیر از زیر ستونها شنیده می شود. شاید گنج داریوش هنوز همانجا باشد و شاید هم زمین خودش تصمیم گرفته باشد آن را برای همیشه درون خود نگه دارد. در پایان یک افسانه از دل پارس می گوید: هرگاه انسانها از طمع رها شوند، تخت جمشید دوباره بیدار می شود و گنج داریوش در روشنایی طلوع خود را نشان می دهد. تا آن روز این راز در دل خاک خاموش و بیدار همچنان نفس می کشد.